به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی زیبا و جذاب شروع میکنیم. امروز قراره که درب شماره 26 یا فصل شماره 26 کتاب هدف حکیم رو برای شما بخونم. در معرفت مسخ و شگفتی های عالم حیوانات. و چون از آنچه از آن نحل شده بودند سرپیچی کردند، به آنان گفتیم گوزینگانی رانده شده باشید. لطفاً با من همراه باشید تا این فصل رو با همدیگه کشفش کنیم. مسخ مفهوم مهمی است که در اسلام شناخته شده است و در قرآن کریم و در روایات محمد و آل محمد آمده است. مسخ تبدیل از شکل انسان به حیوان است. قرآن کریم می‌فرماید و چون از آنچه از آن نحل شده بودند سرپیچی کردند، به آنان گفتیم گوزینگانی رانده شده باشید. اکثر مسلمانان آن را یک دگرگونی واقعی فوری می‌دانند که در آن انسان به دلیل لعنت خداوند به حیوان تبدیل می‌شود. اما برخی گروه‌های شیعه آن را انتقال روح انسان از بدن انسان به بدن یک حیوان پس از مرگ می‌دانند. به طور خلاصه تناسخ کردن به شکل یک حیوان. امام احمد حسن فرمودند که مسخ بعد از مرگ رخ می‌دهد. روزی از امام احمد حسن پرسیدم آیا همه حیوانات مسخ هستند؟ ایشان فرمودند نه پسرم. تمام حیواناتی که به عنوان قربانی ذبح می‌شوند مسخ هستند. یک روز خواهرمان اولیا حلال با سوالی که میگفت همیشه پدرش داشت نزد من آمد. پدر او نماینده سیستانی در پاکستان بود. او از من خواست که این سوال را از امام احمد حسن بپرسم به امید اینکه شاید پدرش مؤمن شود. به امام گفتم یک پزشک شیعه نماینده سیستانی در پاکستان است. میگوید سوالی دارم که مدت هاست فکرم را مشغول کرده و هیچ کس هم نتوانسته پاسخی مناسب به آن دهد. سوال این است که نیاز خداوند به ذبح و قربانی کردن حیوانات توسط ما برای او چیست؟ امام فرمود به این سوال پاسخ می دهم. دلیل آن این است که این حیوانات در گذشته انسان و به خدا کافر بودند و خداوند آنها را مسخ کرد و آنها را به حیواناتی مانند گوسفند و گاو و گوساله و غیره تبدیل کرد و ذبح آنها به عنوان قربانی برای خداوند سبحانه و تعالی از طرفی انتقام خدا از آنها بسم المنتقم الجبار است و از طرف دیگر رحمتی برای آنها و پاک کردن گناهان آنها بسم الله الرحمن الرحیم است و مؤمن با این عمل به خدا نزدیکتر می شود و بارها می بینی که حیوان در هنگام ذبح در حال تسلیم است. به ویژه گوسفند در هنگام گذاشتن چاقو بر گلویش تسلیم می شود، زیرا می داند که وقت حسابرسی فرا رسیده است و حمد و ستایش مخصوص خداوند پروردگار جهانیان است. گفتم چگونه حیوانی را که مسخ است از حیوانی که مسخ نیست بشناسیم؟ امام فرمودند از طریق آمیزش جنسی حیوان. هر حیوانی را که ببینی به گونه‌ای شبیه به انسان آمیزش می‌کند مسخ است. از امام احمد حسن پرسیدم آیا فرد مسخ شده تناسخ‌های قبلی و زندگی‌های انسانی خود را به یاد می‌آورد؟ امام فرمود وقتی انسان به صورت مسخ تناسخ می‌کند، بر فرض گوسفند یا گربه، وقتی انسان به عنوان حیوان تناسخ می‌کند، هیچ چیزی از حافظه‌اش پاک نمی‌شود. آن به یاد می‌آورد تا برایش عذابی باشد. اگر به یاد نمی‌آوردن عذابی نبود. این عذاب است. آیا عذابی سخت‌تر از این وجود دارد؟ بسیار دردناک است به عنوان حیوان زندگی کردن و دانستن و به یاد آوردن زندگی خود به عنوان یک انسان. آیا مؤمن می‌تواند مسخ شود؟ یک روز در اوایل این دعوت چند مهمان در خانه خود در مصر داشتم.
آنها برای ملاقات من از عراق به مصر سفر کرده بودند و از اولین کسانی بودند که به دعوت ایمان آوردند. امام به من فرموده بودند که آنان تناسخ‌های آدم علیه السلام، حمزه علیه السلام، جعفر علیه السلام و عمار علیه السلام هستند. از ملاقات آنها و میزبانی آنها در ساختمان متواضعمان بسیار هیجان زده بودم. من می‌خواستم به نحوه شایسته آنان را گرامی بدارم، اما از آمدن آنها نگران بودم، زیرا در آن زمان پول زیادی نداشتم. با این حال پیش از رسیدن آنان برای خرید گوساله پول کافی پس‌انداز کردم و چون رسیدن آنان را به قصابی بردم و از حمزه علیه السلام خواستم من را با قربانی کردن گوساله مفتخر کند. او بالاخره برادر من در زمان عبدالمطلب علیه السلام بود. امام به من فرمود میدانی آن چه کسی بود؟ گفتم آن گوساله؟ امام فرمود بله. گفتم نه، به من بگو فدایت شوم. امام فرمود او وحشی غلام هند است که حمزه پسر عبدالمطلب را کشت. این آخرین تناسخ او به عنوان حیوان بود و در بعدی به عنوان انسان رجعت می کند. گفتم او از زمان پیامبر به صورت حیوان تناسخ کرده است؟ امام فرمود بله، او 1000 تناسخ داشت که در آنها به خاطر آنچه که با حمزه کرد ذبح شد. گفتم مگر اسلام را نپذیرفت؟ امام فرمود با اینکه اسلام را پذیرفت باید در این زندگی بهای کشتن حمزه و آزار پیامبر را بپردازد. پذیرش اسلام او را از آتش جهنم نجات داد، اما از کارما نجات نداد. گفتم پدرم خوردن مسک خوب است؟ امام فرمود همیشه سعی کن که از گوشت قرمز دوری کنی، زیرا که خوب نیست. گفتم پس بهتر است آن هرگز خورده نشود. امام فرمود پسرم سبزیجات بهترین هستند. به امام گفتم ای پدر، آیا تمام حیواناتی که در روی زمین هستند غیر از خوک منفعتی دارند؟ امام فرمود مطمئناً پسرم. گفتم پس از دندان تا پوستش تا هر چیزی که درون آن است؟ امام فرمود بله، برای هر کدام منفعتی است. گفتم مثلا ببری که من دارم، پوست یا دندانش یا سرش یا میمونها چطور؟ امام فرمود اینها مومیایی شده‌اند، منفعتی ندارند. آفتاب پرست ها. گفتم خب این آفتاب پرست که من دارم زنده است. امام فرمود این برای کمخونی داسی شکل مؤثر است. گفتم چگونه کار می‌کند؟ امام فرمود بیمار برهنه می‌خوابد و بگذار آفتاب پرست بر بدنش راه برود، آنها شفا خواهند یافت. ببرها. گفتم سبحان الله، ببر اگر مومیایی نشده باشد چه؟ امام احمد حسن فرمود اگر بیمار دچار سر، جگر و قلبش را بخورد شفا می‌یابد. این برای بیماران مبتلا به سرعی است که در اثر تروما یا اختلال روانی بوده است. آن دفعات تشنج را کاهش می‌دهد. مرغ‌های بهشت. از امام احمد حسن پرسیدم شخص مبتلا به صرع مادرزادی چطور؟ امام فرمود شفایی برای آن است تا زمانی که بیمار دچار کمتوانی ذهنی و معلول نباشد. گفتم پدر درمان چیست؟ امام فرمود مرغ‌های بهشت. گفتم من این پرنده های رقصنده را می شناسم. امام فرمود اگر مریض مؤنث باشد مقعد پرنده را بر روی واژن قرار ده و اگر مذکر باشد مقعد پرنده را روی مقعد مریض مذکر قرار ده. گفتم و فقط 1 دقیقه همینطور قرار میگیرد یا چه؟ امام فرمود آن بین 3 تا 5 دقیقه قرار داده می شود و هر روز این عمل تکرار می شود تا زمانی که درمان شوند. مدت زمان لازم برای درمان بیمار در هر مورد متفاوت است و به شدت آن نیز بستگی دارد. ماهی. گفتم پدرم یکی از برادران درمانی برای کمی میل جنسی در مردان می خواهد. امام به من فرمود پسرم 1 ماهی نر بگیر، اما مطمئن شو که ماهی نر است نه ماده. آن را بدون هیچ چیزی و فقط با نمک بپز. به ماهی هیچ چیز دیگری اضافه نکن و آن را به شخصی که از آن مشکل رنج میبرد برای خوردن بده.
روز دیگری مؤمنی از دریاچه چند ماهی کوچکی گرفت و هنگامی که امام احمد حسن آن را دید فرمود: اگر ماهی که صید کردی به قدری کوچک است که نمیتوان از آن به عنوان غذا استفاده کرد، باید آن را به دریاچه برگردانی. مارها. روزی به امام گفتم: بعضی از افراد اینجا از من در مورد درمان تاسی میپرسند. امام احمد حسن فرمود: همانطور که شناخته شده است، تاسی طبیعی زمانی رخ می‌دهد که فولیکول‌های مو می‌میرند. روغن یا چربی مار علاج است، اما برای هر کس نتیجه نمی‌دهد. اگر این درمان را زود شروع کنند، شانس بیشتری برای بازگشت موهای خود خواهند داشت، اما آنهایی که سالها پیش موهای خود را از دست دادند، از این درمان سودی نخواهند برد. اگر مار به روش خاصی پخته شود، چربی یا روغنی از آن خارج می شود. این است که برای مو بسیار سودمند است. روش دیگری نیز وجود دارد و آن این است که ماری بیاوری و شکمش را باز کنی و در آن گندم و جو بکاری و سپس صبر نمایی تا آن رشد کند. بعد از آن که رشد نمود، آن را در مخلوط کن، آسیاب کن و گندم و جو را به شیر تبدیل کن و بگذار کاملا خشک شود و بعد از آن چندین بار هر 3 روز یک بار سر را با آن مالش بده و موهای جدید رشد خواهند کرد و فولیکول‌های مو زنده می شوند. اما قبل از مالیدن آن مطمئن شو که سر را خیلی خوب بشویی تا این ماده بتواند از منافذ نفوذ کند. از امام پرسیدم: آیا هر نوع ماری جواب می دهد؟ امام فرمود: بله. گفتم: اول کشته شود یا تا زنده از شکمش باز شود؟ امام فرمود: شکم باز شود، سپس کشته شود، ولی سر را نبر. سر را رها کن، زیرا آن تا اینکه ضربه‌ای به سرش وارد شود نمی میرد و می توانی آن را از دهان تا شکمش با چاقو باز کنی. سپس گندم و جو را قرار بده و بعد از مدتی بسته به آب و هوا می توانی آن را آبیاری کنی و محیط مناسبی برای رشد به آن بدهی. و به این ترتیب همانطور که امام فرمود عمل کردیم و بعد از 1 هفته نتیجه را به امام نشان دادیم و من گفتم: مقداری از آن از درون مار رویید و برخی بذرهای گندم و جو به بیرون از شکم مار و در خاک افتادند و در خارج از مار رشد کردند. بذرهایی که از داخل مار رویده‌اند سبز تیره هستند، در حالی که بذرهایی که در خارج مار رشد کرده‌اند سبز روشن هستند. امام فرمود: آن را برای 1 هفته دیگر بگذار و بذرهای تیره‌ای را که از درون مار میرویند بردار. و پس از گذشت 1 هفته امام فرمود: بله، اکنون آن را از جای خود بیرون بیاور. آن را از ریشه بلند کن. اکنون به اندازه کافی از مارها تغذیه کرده است و اکنون ارزش دارویی آن بالاست. اکنون می توانی آن را در مخلوط کنی یا خشک کنی. سپس از آن پودر درست کنی و با مقداری روغن مار مخلوط کن. همچنین می توانی لاشه مار را بیاوری و خشک کنی، سپس آن را آسیاب کنی و همراه عصاره قرار دهی. ولی در این صورت بوی بسیار بدی خواهد داشت. امام احمد حسن در مورد خفاش ها گفتند. در مورد فواید خفاش فرمود: همچنین می توانی 1 خفاش را بگیری و بگذاری در آفتاب خشک شود. سپس او را آسیاب کنی و آن را در کنار عصاره مار بگذاری. این کار باعث بلند شدن موها و درخشندگی و زیبایی آن می شود. اگر با حنا استفاده شود، زیبایی خاص مضاعفی به مو می بخشد. فقط حنای مرغوب را با عصاره خفاش مخلوط کن. خفاش و حنا برای زنان مو را بلند و زیبا می کند. زنبورها. امام احمد حسن فرمود: زنبورها شباهت‌ها یا توانایی‌های شبیه به پیامبران دارند. مثلا زنبورها می توانند از پیش از آینده خبر دهند. سگ‌ها. از امام احمد حسن پرسیدم: آیا سگ هاسکی نجس است؟ فرمود: او از سگسانان است، پس نجس است، ولی فقط بزاق او نجس است و نه تمام سگ. سگ‌ها ویژگی‌های بسیار خوبی دارند. آن چیزی که نجس است بزاق سگ همان چیزی است که نجس است. نگه داشتن سگ برای نگهبانی جایز است،
اما برای شکار هیچ سودی به تو نمی‌رساند، زیرا هرچه در دهان حمل می‌کند نجس می‌شود و اما مورد بزرگ کردن سگ برای تفریح آن جایز نیست. پرندگان زینتی. شخصی از امام احمد حسن پرسید: من در خانه پرندگان زینتی دارم، آیا این کار جایز است؟ آیا فضله پرنده نجس است؟ امام احمد حسن فرمود: من دوست ندارم که مردم پرندگان را در قفس نگه دارند، اما فضولات پرنده نجس نیست و ضرری هم ندارد. خوک‌ها. امام احمد حسن فرمود: خوک تنها حیوانی است که هیچ سودی ندارد. گکوها. امام احمد حسن فرمود: اگر به گکو نگاه کنی و به نحوه خیره شدن آنها به زنان توجه کنی شگفت‌زده خواهی شد. توجه کن که گکو چگونه به یک زن که در حمام یا در حال تعویض لباس یا برهنه است خیره می شود. خواهید دید که به طرز بسیار عجیبی به او خیره شده است. این به این دلیل است که گکو از نظر جنسی به انسانها جذب می شود. گفتم: آیا به این دلیل است که آنها به عنوان گونه‌ای مسخ هستند؟ امام فرمود: نه پسرم، آنها این گونه خلق شدند. گفتم: اگر آنها را دیدم بکشم؟ امام فرمود: بله، این کار را بکن، زیرا آنها بسیار نحس هستند. 2 میمون. یک روز سر 2 بابون مومیایی شده به دست من افتاد. من با برادرم علیرضا در تمام آلمان سفر کرده بودیم تا اینکه به یک مغازه قدیمی برخوردیم. آنجا بود که این 2 سر را پیدا کردیم و من آنها را شناختم و آنها را گرفتم و با آنها رفتم. بعداً با پدرم صحبت کردم و به او گفتم چه اتفاقی افتاده است. به پدرم گفتم: پدرم، آیا اینها هرمله و عمر بن سعد که لعنت خدا بر آنها هستند؟ فرمود: بدون هیچ شکی اینان آنها هستند، لعنت خدا بر آنها، و بنابراین من عکس آنها را در اینجا قرار می دهم تا نسل‌های آینده ببینند. عکسش در همین فصل که برای شما دارم میخونم وجود داره. هر بیماری درمانی دارد. توسط دکتر عرفان عالمگیر. امام احمد حسن در این درب شگفت‌انگیز به بشریت درمان تعدادی از بیماری‌ها از جمله 2 بیماری ناتوان کننده یعنی سر و کمخونی داستیشک را تقدیم می‌کند. متاسفانه علیرغم پیشرفت‌های اخیر پزشکی مدرن هنوز هیچ درمان قطعی برای هیچ کدام ندارد. برای مثال سر را در نظر بگیرید. بیماری که با تشنج‌های مکرر به دنبال گسترش غیرطبیعی فعالیت الکتریکی در مغز مشخص می‌شود. سر می‌تواند منجر به بیهوشی، آسیب مغزی و همچنین صدمات جدی شود. همچنین بار اجتماعی و روانی قابل توجهی را هم برای بیماران و هم برای عزیزانش به همراه دارد. درمان عمدتاً به صورت داروهای ضد سر است که متاسفانه در رابطه با حدود 1/3 بیماران بی‌اثر هستند و 20% بیماران اصلاً به هیچ نوع درمانی پاسخ نمی‌دهند. داروهای ضد سر که دفعات تشنج را کاهش می‌دهند عوارض جانبی زیادی دارند. برخی از شایع‌ترین موارد عبارتند از تهوع، اسهال، تاری دید یا دوبینی، سرگیجه، سردرد، خواب‌آلودگی، ضعف، مشکلات هماهنگی و تعادل، افزایش وزن، لرزش، ریزش مو، پریودهای نامنظم، لثه‌های متورم، تحریک پوستی، خشکی دهان و غیره. از نظر عوارض جانبی جدی‌تر که خوشبختانه کمتر رایج هستند، داروهای ضد سر می‌توانند منجر به افکار خودکشی، مشکلات کبدی و همچنین برخی از شرایط تهدید کننده زندگی مانند پانکراتیت حاد، سندرم استیو جانسون، اختلالات خونریزی و آنافیلاکسی شوند. من میتوانم ادامه دهم، اما نکته به سادگی این است اگر راه‌های کم ضررتر و مؤثرتری برای درمان بیماری‌هایی مانند سر وجود دارد، آیا ما وظیفه نداریم حداقل راه‌های جایگزین را بررسی کنیم؟ بقراط که از او به عنوان پدر پزشکی یاد می‌شود در کتاب اپیدمی نوشت: پزشک باید قادر به تشخیص سابقه، آگاهی از حال و پیشگویی از آینده باشد. باید واسطه این امور باشد و 2 هدف خاص را برای بیماری در برابر چشمانش داشته باشد.
یعنی کار نیک کردن یا ضرر نرساندن. درمان‌های تجویز شده توسط امام احمد حسن از دانش کامل ایشان به همه علوم می‌آید و اثباتی بر جیت الهی ایشان است. برخی از درمان‌ها ممکن است عجیب و غریب و حتی ناراحت کننده به نظر برسند، اما آیا این دلیل کافی برای کنار گذاشتن آنها است؟ هر سال شرکت‌های داروسازی میلیاردها و میلیاردها دلار برای عرضه داروهای جدید به بازار هزینه می‌کنند. اکثر اینها هرگز به قفسه‌های دارویی ما نمی‌رسند، زیرا درجه ریسک غیرقابل قبولی دارند. هنگامی که آنها برای استفاده عمومی تایید می‌شوند، بسیاری از آنها نیاز به پایبندی مادام العمر و نظارت دقیق برای عوارض جانبی قابل قبول‌تر هستند. درمان امام احمد حسن بی خطر هستند، نیازی به پیروی یا نظارت مادام العمر ندارد و همواره ارزان است. از این رو ما همه علاقه‌مندان را تشویق می‌کنیم که خواهان تحقیق بیشتر در مورد درمان‌های امام باشند و اجازه دهند که نتایج خود صحبت کنند. در مورد درمان‌های مشتق شده از حیوانات، سنت‌های شفابخش باستانی از جمله طب چینی و آیورودا از مواد مختلف حیوانات مختلف برای درمان بسیاری از مشکلات پزشکی استفاده می‌کنند. طب مدرن غربی نیز از مولکول‌های استخراج شده از حیوانات نفع قابل توجهی برده است. از این رو که برخی از غیر محتمل‌ترین مواد مانند زهرها و سم‌ها برخی از بزرگترین پیشرفت‌ها را فراهم می‌کنند. در مورد رفاه حیوانات، ما از شکار تا سرحد انقراض حیوانات در حال انقراض حمایت نمی‌کنیم و هیچ گونه ظلمی به حیوانات را ترویج نمی‌دهیم. ما معتقدیم که از طریق ابزار علم مدرن می‌توان مواد فعال را از حیوانات مطالعه و استخراج کرد تا برخی از رنج‌آورترین بیماری‌هایی که بشریت را گرفتار کرده درمان کرد. در نهایت شک نکنیم که خدا و اوصیای او درمان همه بیماری‌ها را دارند. همه ادیان بزرگ جهان با نمونه‌هایی از شفاهای معجزه‌آسا که توسط مردان خدا انجام می‌شود آمیخته شدند. به عنوان یک پزشک، آرزوی خالصانه من این است که ببینم بشریت از شر بیماری‌هایی مانند سرطان، بیماری قلبی، آلزایمر و عفونت‌های بیشماری که کووید 19 فقط تازه‌ترین قسم از آن است، خلاص شود. تنها کاری که باید انجام دهیم این است که خود را در برابر خداوند متواضع کنیم و از خزانه‌های سخاوتمند علم او درمان را بجوییم که در این زمان در وجه مهدیین راهنمایان الهی منصوب شده از سوی خداوند برای نجات بشریت حاضر هستند. قرآن کریم می‌فرماید و چون بیمار شوم او من را درمان می‌بخشد. در کتاب مقدس آمده است پس آوازش در سراسر سوریه پیچید و مردم همه بیماران را که به انواع امراض و دردها دچار بودند و نیز دیوزدگان و مسروعان و مفلوجان را نزدش می‌آوردند و آنان را شفا می‌بخشید. خب این فصل در همینجا تمام شد. امیدوارم که از این عجایب شگفت‌انگیز که قرار بیشتر رونمایی بشه لذت برده باشین و از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.